به برنامه 60 دقیقه خوش آمدید. سرخط خبرها. حمله شبانه ماموران امنیتی به خانه کارگران معترض فولاد اهواز، بیش از 30 کارگر بازداشت شدند. گره کار بنگاه‌های از این دست در کجاست؟ در ادامه برنامه، ادامه تأخیر دولت ایران در ارائه بودجه برای تأمین نظر رهبر. آیت الله خامنه‌ای میگوید کشور در شرایط تحریم نیازمند بودجه ویژه است. 100 روز به موعد برگزیت، تریزا می میگوید رفراندوم دوم هم چاره ساز نیست. حزب کارگر خواستار رأی عدم اعتماد به نخست وزیر شد. کاری کردیم که رفته باشی چیه؟ و توسل به افترا به عنوان یک ابزار سیاسی، مرز بدنام کردن مخالفان کجاست؟ سلام بر شما، من جمال الدین موسوی هستم. سلام، من رنا رحیم‌پور هستم. نزدیک به 40 روز است که گروهی نچندان معدود از کارگران یک مجتمع صنعتی پرسابقه اعتراض و اعتصاب کردند. کارگران گروه ملی فولاد ایران در اهواز. بر اساس تازه ترین خبرها، پاسخی که گرفتند دستگیری 10 نفر از آنها بوده که فعالانه برای رساندن صدای خود به گوش مقام‌های حکومتی تلاش کردند. گروه ملی صنعتی فولاد ایران که حدود 4000 کارگر شاغل دارد، طی چند ماه گذشته پرداخت دستمزدشان به تأخیر افتاده. همراه با این کارگران، سلسله از اعتصاب‌ها و اعتراض‌ها در ایران ادامه داشته. از جمله اعتراض کارگران شرکت نیشکر هفت تپه. اما داستان پرجنجال گروه ملی فولاد اهواز چیست؟ مجتمعی صنعتی که اخیراً بارها دست به دست شده و در نهایت به وضعیتی بحرانی رسیده. بیشتر در این باره حرف می‌زنیم. اول گزارشی از مریم افشنگ. تهدیدتون کردن، نترسید. کریم سیاهی این حرفا رو دیروز زد و امروز در بازداشت است. جو به شدت امنیتی اهواز، اول ناظری کارگرا رو نمیذارن. دیشب نیروهای امنیتی با حمله به خانه تعدادی از کارگران معترض فولاد اهواز، بیش از 30 نفر را بازداشت کردند. کارگر زندانی آزاد باید گردد. کارگران فولاد اهواز بیش از 1 ماه است که معترضند. کفن پوش در مقابل دفتر نماینده رهبر ایران و در مقابل نهادهای مختلف دولتی تجمع کردند. به بازار رفتند و حالا میگویند اگر به خواسته هایشان توجه نشود به تهران میروند. از جمله خواسته هایشان پایان خصوصی سازی و بازگشایی دوباره خطوط تولید و پرداخت حقوق معوقه و شورای شدن اداره کارخانه است. فولاد اهواز که در سال 1342 تأسیس شده، اکنون زیر مجموعه گروه ملی صنعتی فولاد ایران است. از سال 1388 شرکت سرمایه‌گذاری امیر منصور آریا به عضویت هیئت مدیره گروه ملی فولاد ایران در می‌آید که دست کم تا سال 94 ادامه پیدا می‌کند. مدیر عامل این شرکت مهافرید خسروی که نام دیگرش همان امیر منصور آریاست، در سال 1393 به جرم اختلاس 3000 میلیارد تومانی که آن زمان بزرگترین اختلاس تاریخ ایران بود اعدام شد. کارگران به خصوصی سازی این کارخانه معترضند. هشداری که مجلس در گزارش خود در آبان ماه 88 درباره نظارت و پیگیری اصل 44 قانون اساسی داد. حالا به واقعیت پیوسته. این گونه شرکت ها نه دولتی هستند که حاکمیت دولت و نظارت پذیری مجلس و دیگر نهادهای نظارتی را پذیرا باشند و نه خصوصی که قواعد رقابت پذیری را رعایت کنند. پس از اعدام آقای خسروی، قوه قضاییه جای او را در هیئت مدیره گروه ملی فولاد ایران گرفت، موضوعی که 5 سال ادامه داشت. اولین اعتصابات در دی ماه 94 17 روز طول کشید. علت 7 ماه حقوق معوقه.
بعد از آن بانک ملی و شرکت چاپ و نشر بانک ملی در کنار دو شرکت آزادراهی هیئت مدیره گروه ملی فولاد را در اختیار گرفتند. این صفحه اینستاگرام عبدالرضا موسوی در آبان ماه 1396 است. آقای موسوی که گفته می شود از اعضای پیشین سپاه پاسداران است، در این صفحه خبر می دهد در مزایده بانک ملی برنده و سهامدار و مالک گروه ملی صنعتی فولاد ایران شده. اما او هم به زودی کنار می رود. حقوق‌های معوقه دوباره باعث می شود که کارخانه در اردیبهشت 97 به بانک ملی سپرده شود. این دست به دست شدن‌ها و شرایط نامعلوم کارخانه به اعتراضات دیگری دامن زده که این بار بیش از یک ماه است ادامه دارد. کارگران این بار خواستار شورای شدن هستند و می‌خواهند نماینده‌ای در تصمیم‌گیری‌ها داشته باشند. خصوصی سازی تنها داد کارگران فولاد اهواز را در نیاورده. این روزها کارگران زیادی به شرایط موجود معترضند. ما رانندگان دستگیری کارگران فولاد را محکوم می کنیم. حمایت های از این دست و حمایت سندیکای شرکت واحد اتوبوسرانی تهران و هومه و کارگران نیشکر هفت تپه و ترس از یکی شدن این اعتراضات و همچنین تهدید کارگران فولاد اهواز که گفتند به تهران خواهند رفت، همه و همه باعث شده تا برخوردهای امنیتی با آنها بیشتر شود. مریم افشنگ، بی بی سی. ساعتی پیش از پروین محمدی نماینده سابق کارگران شرکت صنایع فلزی ایران و نایب رئیس اتحادیه آزاد کارگران ایران در تهران درباره بازداشت‌های اخیر پرسیدیم. کارگرها از 37 روز پیش شروع کردن به اعتصاب دوباره و خواهان پرداخت حقوقشون و به خصوص مشخص شدن مالکیت این کارخونه که انجام شد. هر روز دم استانداری، فرمانداری، دادگستری و مراکز مختلف دولتی در شهر اهواز تجمع داشتند که از دو روز گذشته نیروهای امنیتی و ضد شورش در شهر مستقر میشن و در حقیقت ماشینای آمبولانس و آتش نشانی یا آپاش مستقر میشه و به هر حال نمایش این اجرا میشه که میخوان سرکوب بکنن، تا اینکه امروز صبح میبینیم که از دیشب ساعت 12 شب شروع میکنن به دستگیری ها و تا ساعت 2 نصف شب 15 نفر از کارگرا رو دستگیر میکنن. صبح هم گارد ویژه به صورت گسترده تو مقابل استانداری و دادگستری خوزستان به همراه به همونایی که بهتون گفتم مستقر میشن و اجازه تجمع به کارگرا رو نمیدن و در حقیقت ولی کارگرها بعد از اینکه اون دستگیری ها انجام میشه شروع میکنن به یک تجمع کوچیکی تقریبا نسبت به تجمع هزاران نفره روزهای پیش در خیابان نادری شکل میگیره که کارگر با شعار دادن از کارگرای زندانی حمایت میکنه و خانه آزادی اونها میشن و در حقیقت ولی تا بعد از ظهر همینجور دستگیری ها ادامه پیدا میکنه. تجمع میره جلوی ستاد خبری اطلاعات و اونجا هم یه سری دستگیر میشن. خانواده ها تماس میگیرن که شوهرشون از داخل مینیبوس تماس گرفته و گفته که مثلا افراد زیادی بازداشت شدن. ما تا ساعت بعد از ظهر که خبر داریم نزدیک 31 نفر از کارگرای این کارخونه بازداشت شدن و در حقیقت پاسخی که دولت و مسئولین به این کارگرها بعد از 37 روز داد تنها همین هستش که با دستگیری و ارعاب و ایجاد جو امنیتی پاسخ این کارگرها رو داده. واقعیتش همینه که کلیه این کارخونه جات دست مافیایی هستش که یک پرونده مشخصی رو براش باز میکنن و خود من توی کارخونه صنایع فلزی بودم. صنایع فلزی به همین شکل خورده شد توسط مافیا. هفت تپه الان 24000 هکتار زمین بود که همونطور که تو اخبار مشاهده کردید 24000 هکتار زمین رو 6 میلیارد میفروشن. همین گروه ملی رو میبینی که با قیمت خیلی کمی شروع به واگذاری و این دست و اون دست کردن. پروین محمدی بود، نماینده سابق کارگران شرکت صنایع فلزی ایران و نایب رئیس اتحادیه آزاد کارگران ایران در تهران. گفتگوی داریم در همین زمینه با آرش آزرمی، کارشناس اقتصادی سیاسی ایران از ازمیر در ترکیه با ما، و همینطور رضا سپیدرودی، روزنامه‌نگار و فعال کارگری از شهر گوتنبرگ در سوئد. آقای آزرمی، وقتی نگاه میکنیم به این موضوع، مدت هاست که ادامه داشته، از نظر شما آنچه که الان مطرحه رابطه کارگر و کارفرماست، تفاوت میان بخش خصوصی و دولتیه، اصل مشکل به کجا برمیگرده؟ ببینید، اصل مشکل رو در گزارش شما بهش اشاره شد. تمام این کارخونه‌ها تقریبا سرنوشت مشابهی دارن. روند صنعتی سازی در ایران از دهه 40 شمسی شروع میشه
کارخونجات بسیار زیادی در صنایع مختلف ایجاد میشن. پس از انقلاب 57 اینها تماما ملی سازی میشن، میرن زیر مجموعه یک سازمانی به نام سازمان صنایع ملی، و بعد از اینکه اصل 44 قانون اساسی در واقع روی اون تاکید میشه و خصوصی سازی وارد بازار وارد عرصه میشه، این شرکت ها عموما با توجه به اینکه بخش خصوصی واقعی در ایران در واقع کاملا سرکوب شده و تقریبا وجود خارجی نداره، واگذار میشن به شرکت های عمومی شبه دولتی و در واقع بعضا نظامی در قبال تهاتر یا دیون دولتی که وجود داره. بحران مالکیت در این شرکت ها که الان این شرکت گروه ملی فولاد نزدیک به 55 سال قدمت داره، خب این شرکت نیاز به سرمایه گذاری داره، نیاز به نوسازی و بازسازی داره. وقتی که مالکیتش به این صورت در عرض 5-6 سال 4-5 بار جابجا میشه، خب مشخصه که هیچ گونه تصمیم گیری در رابطه با روند فعالیت این کارخونه انجام نمیشه. مدیر عامل این کارخونه، من یه مصاحبه ازشون میدیدم که گفتن سال گذشته با 5% ظرفیت تولید این کارخونه کار میکرده. خب مشخصه کارخونه ای که با 5% ظرفیت تولید کار کنه نمیتونه حقوق کارگرش رو بپردازه، نه حتی میتونه هزینه های جاری خودش رو تقبل بکنه. کدوم مدیر عاملش؟ آقای آذرمی، این جدید آقای قبلی آقای موسوی یا جدید آقای غفوری؟ فکر کنم آقای موسوی بود، من مصاحبهشون رو میدیدم که سال 96 اعلام کردن کارخونه با 5% ظرفیت اسمی داره کار میکنه. این کارخونجات بدهی های انباشته آقای موسوی، البته مالکش هستن، مدیر عامل شخص دیگه. آقای موسوی مالک قبلی بودن که الان هم وارد دعوا شدن در واقع با بانک ملی بر سر مالکیت. در واقع این اتفاقی که افتاده، خب این شرکت ها نه بازسازی شدن نه نوسازی آنچنانی توشون انجام شده، تقریبا این سرنوشت مشابه هست. در نیشکر هفت تپه همین رو میبینیم، در بسیاری از شرکت های دیگه که واگذار شدن به بنگاه های زیر مجموعه صندوق های بازنشستگی و قسل ها. درست. آقای سپیدرودی، مدت هاست که این واحد صنعتی مشکل داره، کارگرها با اعتصاب و اعتراضی که الان نزدیک به 40 روز ادامه پیدا کرده، چقدر میتونن به حقشون برسن؟ واقعیت اینه که اعتراضات کارگران گروه صنعتی فولاد اهواز الان اعتراضات در خط بقا هست. برای این کارگران چاره دیگری جز اعتراض باقی نمانده است. یعنی اینها همونطور که در گزارش شما هم تصریح شد، دوری از نابسامانی ها در زمینه دستمزد ها رو تجربه کردن. بارها به اینها وعده دادن، اینها برگشتن سر کار، باز دوباره اوضاع بدتر شد. واقعیت اینه که چشماندازی که در برابر این کارگران هست، چنانچه به اعتراضات خودشون نتونند ادامه بدن، چشمانداز بسیار تیره ای هست. پرتاب شدن به در واقع بیکاری هست که واقعا برای یک کارگر در ایران امروز با این وضع فلاکتبار اقتصادی معنای جز اعدام نداره، تقریبا معادل اونه، یعنی معادل فروپاشی کامل. بنابراین کارگران چاره‌ای جز اعتراض ندارن، اونها برای حق بقا خودشون می‌جنگن. شرایط به اینجا رسیده و وقتی که شرایط به اینجا برسه، اینها تنها چاره‌ای که در مقابل این کارگران هست این که هرچی گسترده‌تر متحدتر اعتراضات خودشون رو ادامه بدن و سعی بکنند که همبستگی هرچی گسترده‌تری رو در واقع حول اعتراضات خودشون شکل بدن. پدیده‌ای که در واقع پدیده بسیار مثبتی که در اعتراضات کارگران فولاد اهواز شاهد بودیم، همین شکل‌گیری همبستگی واقعاً با شکوهی بود که در بخش‌های مختلف با این کارگران صورت گرفت. شما به بخش‌هایی از این همبستگی‌ها اشاره کردید، مثلا سندیکای شرکت واحد، سندیکای نیشکر هفت تپه، همینطور مجاری بسیار متنوع دیگر، رانندگان کامیون الی آخر. درست. آقای آذرمی، از بحران مالکیت گفتید، الان نام بانک ملی مطرحه، سازمان تامین اجتماعی مطرحه، جاهای هم دولت، بالاخره متصدی در نهایت کی به حساب میاد؟ بله بفرمایید آقای آذرمی. خواهش می‌کنم. ببینید، هر سه نهادی که شما نام بردید نهادهای حاکمیتی هستند. باز دست به دست شدن این بنگاه به دست شرکت‌ها و در واقع گروه‌های سهامداری که هیچ گونه تخصصی در اون حوزه ندارن، مطمئناً نمیتونه کمکی بکنه برای اینکه این کارخونه‌ها به روند تولید برگردن، سرمایه گذاری انجام بشه، بشه بازسازی و نوسازی در واقع توی اینها انجام بشه، تولیدی انجام بشه که درآمدها و هزینه‌ها متناسب بشه و بشه در واقع برای کارگران شغل ایجاد کرد. نه سازمان تامین اجتماعی تخصصی در زمینه فولاد داره، نه
دولت میتونه این کار رو بکنه و نه در واقع نهادهای دیگه عمومی و شبه دولتی که الان هر کدوم بنگاه ها و در واقع هلدینگ های بسیار بزرگی رو در اختیار دارن. سرنوشت بسیاری از شرکت ها همینطور که من در بخش اول صحبتام گفتم الان همین هست، یعنی بسیاری از اونها فقط با کمک های دولتی با بودجه که از دولت میگیرن حقوق کارگرا رو میدن، تولیدی که انجام میدن تولیدی هست که مقیاس اقتصادی و صرفه اقتصادی نداره و در واقع فقط بنگاه های اشتغال زایی هستن. اینها تبعاتی هست از اون اقتصاد بیمار و دولتی ایران که امکان ایجاد اشتغال مولد رو نداره. آقای سپیدرودی، یکی از خواستهای کارگران اینه که اداره کارخانجاتی از این دست شورایی بشه. این چقدر معموله، چقدر مشکل رو حل میکنه؟ واقعیت اینه که شعار اداره شورایی کارخونه ها که کارگران دادند در واقع شعاری هست بسیجگر که بیشتر یا قبل از هر چیز سمتگیری اعتراضات کارگری رو و درجه آمادگی کارگران رو برای اینکه تا کجا حاضرن برن نشون میده. به احتمال قریب به یقین شکل‌های اجرایی تر این رو بایستی خود کارگران از طریق شکل دادن به شوراهای خودشون در بیارن و مورد بحث قرار بدن. به نظر من اینطور میرسه که در واقع پیشگویی کردن یا اینکه نشستن و رهنمود دادن به کارگران که از این مسیر یا اون مسیر بروید پاسخگو نیست. خود کارگران بایستی در شوراهای خودشون این بحث رو که به چه طریق میخوان این رو عملی بکنن مطرح بکنن. مثلا من صرفا جهت آشنایی میگم که یکی از مثلا حوزه هایی که الان مورد بحث است مسئله شکل‌گیری تعاونی های کارگری یا اداره به شکل تعاونی های کارگری است. توجه داشته باشید که کارگران گفتند که مسئولیت شرکت مثلا نیشکر هفت تپه بایستی به دولت واگذار بشه، خودسازی لغو بشه، اما اداره کارخونه به جای اینکه مثلا به سرمایه‌دار خصوصی که اهلیت هم نداره و در واقع پشتکاری هم برای اینکه تولید رو حفظ بکنه، احیا بکنه، گسترش بده نداره، به خود کارگران واگذار بشه. این چیزی که کارگران گفتن. شعار نان کار آزادی اداری شورایی شعاری هست که بعد از اعتراضات نیشکر هفت تپه وارد در واقع اعتراضات کارگری شده تا سمتگیری این اعتراضات رو از نقطه نظر خود معترضین در واقع آقای آذرمی، شما گفتید که مثلا سازمان تامین اجتماعی سابقه ای در عرصه فولاد نداشته یا تخصصی در این زمینه ممکن نداشته باشه، ولی استدلال اونها اینه که اگر کسی مثل کسرا غفوری رو اینها به عنوان مدیر عامل گذاشتن، این مدیر عامل یک شرکت دیگه است، فولاد اکسین خوزستان که حالا زیر مجموعه شرکتی مثل شستا است و افرادی نیستند که از کاملا از این عرصه بیگانه باشند. ببینید، موضوع فرد نیست. بله، بسیاری از نهادهای عمومی ما در این مدت چند سال اخیر بعد از اون جریان خصوصی سازی، همونطور که شما گفتید، سازمان تامین اجتماعی هلدینگ که خودش زیر مجموعه اون 8 تا هلدینگ دیگه هستن به نام شستا ایجاد کرده، وارد بنگاهداری شده. الان شما می‌بینید در فضای کلان اقتصادی ایران مطرح هست که هم در واقع نهادهای نظامی هم نهادهای مانند صندوق‌های بازنشستگی باید از بنگاهداری خارج بشن. درسته افراد متخصص شاید برای کارخونه گذاشته بشه، ولی مدیریت کماکان مدیریت دولتی است. مدیر عامل اون کارخونه با تغییر مدیر سازمان تامین اجتماعی، با تغییر مدیر عامل شستا تغییر خواهد کرد. سیاست‌های بلند مدتی رو نمیتونه برای اینکه احیای تولید در کارخونه در واقع تضمین بشه ایجاد بکنه و این سیاست‌گذاری رو انجام بده. نهایتاً باز به سمت همون مدیریت دولتی و شبه دولتی میره که نمیتونه مشکل این کارخونجات رو حل بکنه. آقای سپیدرودی، آیت الله خامنه ای اخیراً گفت که بانک‌ها نباید بنگاهداری بکنن، بنابراین احتمالاً بانک ملی هم مجبوره که یک جوری این مجتمع عظیم صنعتی رو واگذار بکنه. این خلاف خواسته کارگرها به نظر میاد. اگر اعتراضهای اونها نتیجه نده، به همین شکل بمونه، بعدش میخوان چیکار کنن؟ واقعیت اینه که حتی اگر آیت الله خامنه‌ای هم همچون حرفی نمیزد، حاکمیت به سادگی زیر بار لغو خصوصی سازی
فولاد یا نیشکر هفت‌تپه نمیره. علتش هم اینه که اگر این کار رو بکنه هزاران کارگر در واحدهای تولیدی متوسط دیگر هم با شعار مشابه به میدان خواهند اومد و درجه فشار تا حدی بالا خواهد رفت که اینها مجبورند سیاست ادامه خصوصی سازی رو که از جمله در برنامه 98 هم به سروش تصریح شده به عنوان راه خروج از بحران تا بکنن، زیر بغل بگیرن و به اصطلاح مجبور بشن که به خواستهای کل طبقه کارگر به خصوص خواستهای معیشتی و مطالباتیش تم بدن. بنابراین که نبردی که الان کارگران فولاد اهواز شروع کردن در این حال نبردی است که کل اردوی کار زحمت ایران پشتش هست، توش زینف هست و شکست این کارگران ممکنه که شکست کل طبقه کارگر توی این جنگ مشخص باشه و پیروزی اونها میتونه دستاوردهای بزرگی برای مجموعه چیز داشته باشه. ببینید با همین در واقع روی کرد هست که شاهد بودیم در 16 آذر امسال دانشجویان خیلی پرشکوه حمایت کردن از کارگران و شاهد بودیم که اتفاق به اصطلاح ویژه‌ای که افتاد که بسیار درخشان و امیدبخش است این که اعتراضات فولاد به کانون همبستگی طبقاتی در واقع تبدیل شد و سرکوب شدگان حقوق ملی، طرفداران محیط زیست، دانشجویان و کسبی جز هم به اعتراضات اینها پیوستند. من فکر میکنم که با توجه به این که نبرد این کارگران نبرد بر سر بقا هست، چاره‌ای جز این که بتونند اعتراضات خودشون رو سراسری بکنن با خواست الغای مالکیت یا در واقع خصوصی سازی و اینها و بتونن چنان فشار متمرکزی در سطح کشوری وارد بکنن که مقامات حکومت رو وادار به عقب نشینی بکنه، برای حداقل اردوی بزرگ کار و زحمت کشور چاره‌ای دیگری غیر از این وجود نداره در شرایط حاضر. متشکرم از رضا سپیدرودی، روزنامه نگار و فعال کارگری از گوتنبرگ در سوئد با ما، و همینطور آرش آذرمی، کارشناس اقتصاد سیاسی از ازمیر ترکیه. برنامه 60 دقیقه رو با چند خبر کوتاه ادامه میدیم. حمید باقری درمنی، زندانی محکوم به اعدام، گفته قربانی دعوای محمود احمدی نژاد و برادران لاریجانی شده. آقای درمنی در رسانه‌های ایران معروف است به سلطان قیر. سهام نیوز فایلی را منتشر کرده که در آن آقای باقری درمنی با اشاره به دعوای 5 سال پیش محمود احمدی نژاد و علی لاریجانی در مجلس، خود را قربانی آنچه که غرض‌ورزی و کینه‌توزی آنها خوانده دانسته. او از آیت الله خامنه‌ای خواست جلوی اعدامش را بگیرد. فرزانه شرف بافی، مدیر عامل شرکت هواپیمایی جمهوری اسلامی ایران، از اتحادیه اروپا خواسته برای ورود هواپیماهای ایرباس جدید به ایران مجوزی ویژه مشابه مجوز هواپیماهای ARTI بگیرد. خانم شرف بافی گفته با اضافه شدن هواپیماهای جدید پس از برجام 20 خط هوایی جدید فعال شدند. در همین حال علی عابدزاده، رئیس سازمان هواپیمایی ایران، گفته آمریکا قصد دارد پروازهای بین المللی ایران را متوقف کند ولی موفق به این کار نخواهد شد. محمد مقیمی، وکیل فرهاد میثمی، زندانی سیاسی، گفته وضعیت جسمی موکلش به علت اعتصاب غذای طولانی بسیار وخیم است و وزن او به 44 کیلو کاهش یافته. جلسه رسیدگی به اتهامات آقای میثمی قرار است روز 28 آذر برگزار شود. فرهاد میثمی روز 9 مرداد سال جاری به اتهام تبانی و اجتماع به قصد برهم زدن امنیت کشور، تبلیغ علیه نظام و توهین به حجاب دستگیر شده. وکیل آقای میثمی اتهامات او را رد کرده و میگوید موکلش فقط یک فعال مدنی است. در پی انتقادها از انتصاب کامبیز مهدوی زاده، داماد حسن روحانی، رئیس جمهوری ایران به سمت معاون وزیر صنعت، معدن و تجارت او با ارسال نامه‌ای به وزیر از سمت تازه خود استعفا کرد. رضا رحمانی، وزیر صنعت، 3 روز پیش کامبیز مهدی زاده را به عنوان معاون وزیر و رئیس سازمان زمین شناسی منصوب کرده بود. خبر انتصاب آقای مهدی زاده به سمت معاون وزیر با موجی از انتقادها در شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌های عمومی همراه شده بود که این اقدام را امتیاز دادن به خیشاوندان مقام ها بدون در نظر گرفتن صلاحیت و شایستگی آنها می دانستند. علی لاریجانی، رئیس مجلس ایران، گفته بودجه سال آینده باید بدون اتکا به نفت تدوین شود. آقای لاریجانی تاکید کرده که در بودجه سال 98 باید به تامین نیازهای اساسی توجه شود و بودجه در شرایط تحریم باید با بودجه سالهای دیگر تفاوت داشته باشد.
پیشتر حسن روحانی رئیس جمهوری در توضیح چرایی تأخیر در ارائه بودجه گفته بود که آیت الله علی خامنه ای درباره لایحه بودجه نظراتی داشته. در روزهای گذشته از بعضی از گزارش ها و حرف های یکی از نمایندگان مجلس چنین برداشت شده که آیت الله خامنه ای خواهان برداشت مبالغی از صندوق توسعه ملی و هزینه کردنش برای مقاصد نظامی است. بودجه در شرایط تحریمی باید متفاوت از شرایط عادی کشور باشه و اصول کارش هم متفاوت هست. به هر حال در شرایط تحریمی ما یه امور ضروری داریم که باید بهش بپردازیم، یه اموری هم که هستن مستحبن خوبن ولی نمیتونیم بپردازیم، این درجه دو میشه. علی لاریجانی رئیس مجلس ایران. احسان مهرابی روزنامه‌نگار از برلین آلمان با ما. آقای مهرابی، علت تأخیر در بودجه چیه؟ به نظر میرسه که تأخیر در بودجه تنها موضوع بودجه نظامی کشور نیست که برخی از نمایندگان به اون اعتراض کردن و قاعدتا به دلیل وضعیت تحریم‌ها بودجه امسال بودجه بسیار متفاوتی خواهد بود. بر اساس برآوردهایی که شده فروش نفت ایران یک سوم یا نصف مقدار سال 97 خواهد رسید و قاعدتا از این جهت درآمد دولت هم نصف و یا یک سوم خواهد شد و قاعدتا این تغییراتی که مد نظر آیت الله خامنه ای بوده بخشش به این برمیگرده که ایشون خواستار این شدن که بودجه به نوعی متناسب با شرایط جنگی تصویب بشه. البته مشخص نیست که این خواسته تا چه حد اجرایی باشه، یعنی ممکنه که یک پیشبینی در بودجه انجام بشه اما اون پیشبینی عملا زمان اجرا نتونه که دولت نتونه اون رو اجرا کنه. اساسا چقدر سابقه داره که آیت الله خامنه ای درباره بودجه اظهار نظر کنه؟ این شکل که به دلیل اظهار نظر رهبر جمهوری اسلامی بودجه متوقف بشه و به تاخیر بیفته ارسالش به مجلس برای اولین بار هست، اما قاعدتا آیت الله خامنه ای از سالیان اخیر بسیار در موضوعات اجرایی دخالت کردن. اون بحثی هم که مربوط به صندوق توسعه ملی میشه پیش از این هم با اجازه گرفتن از آیت الله خامنه ای مواردی صرف هزینه های نظامی، بودجه صدا و سیما، بودجه کمک به زلزله زدگان، ریزگردها و موضوعات مشابه شده که این از جهتی هم خلاف قانون هست اجازه گرفتن و هزینه کردن موجودی این صندوق، هم مواردی که هزینه شده خلاف قانون بوده، چرا که بنا بوده این صندوق در واقع برای سرمایه گذاری و تولید و موضوعات مولد به کار گرفته بشه. اتفاقا راجع به همین میخواستم از اون بپرسم، سال 97 با اجازه آیت الله خامنه ای 4 میلیارد دلار از صندوق توسعه ملی برداشت شد. مشخص هست چون مثلا 2.5 میلیارد دلار برای بنیه دفاعی، 150 میلیون دلار برای صدا و سیما، مبالغ هنگفتی برای مقابله با ریزگردها، آبرسانی به روستاها، هیچ راهی هست برای اینکه مشخص بشه که آیا این بودجه ها تامین شده و هزینه شده؟ بر اساس گزارش هایی که وجود داره تقریبا حدود 30% از موجودی صندوق توسعه ملی در سال 97 صرف هزینه های این چنینی شده و قاعدتا بخش عمده این هزینه ها محقق شده، ولی بنا بوده که به هر حال این هزینه ها صرف مواردی مانند سرمایه گذاری در بخش نفت یا بخش های مولد دیگه بشه، اما بر اساس گزارش های رسمی برداشت از این صندوق به حدی بوده که دیگه به نوعی نمیشه برای پروژه های نفت با توجه به تحریم ها که الان نیاز هست و شرکت های خارجی دیگه سرمایه گذاری نمی کنن، با این حال نمیشه که از منابع این صندوق برداشت کرد به حد مورد نیاز، چرا که به نوعی در سالیان گذشته برداشت بیش از حدی از این صندوق شده. از سوی دیگه بر اساس برنامه ششم توسعه باید حدود 34% بودجه فروش نفت در سال آینده به این صندوق واریز میشد که عملا با توجه به فروش نفت ممکنه که این سهم در واقع به صفر برسه و با این برداشت هایی هم که از صندوق میشه در نهایت صندوق به نوعی خالی بشه و وضعیتی شبیه
همون ابتدای دولت آقای روحانی به وجود میاد که گفته میشد در واقع این صندوق موجودی صفر هست. آقای مهرابی، این گفته علی لاریجانی که بودجه سال آینده باید بدون اتکا به نفت تدوین بشه چقدر عملیه؟ این البته از این جهت مقامات مجلس و دولت این صحبت رو میکنن که نمیخوان به نوعی شرایط تحریم ها رو ترسیم بکنن برای مردم، از این جهت اعلام میکنن که باید بدون اتکا به نفت بسته بشه که فروش نفت ایران در واقع پایین میاد. اما به نظر نمیرسه که این بودجه عملی با این اقدام عملی باشه، چرا که در نهایت نه ساختار دولت ایران کوچیک‌تر شده و نه ساختار فعلی اجازه میده که در هزینه ها صرفه جویی بشه. در نهایت اون اتفاقی که میفته این هست که از بودجه های عمرانی و بودجه های توسعه‌ای در واقع کاسته میشه که خود اون هم در نهایت زیان های دراز مدت خواهد داشت برای صنعت و بیکاری کارگران و موضوعات مشابه. اما قاعدتا دولت در وضعیتی نیست که بخواد حقوق ها را کم بکنه یا از بودجه جاری خودش صرف نظر بکنه و در واقع تنها هزینه های تولیدی و مولد هست که کم خواهد شد. متشکرم از شما احسان مهرابی، روزنامه‌نگار از برلین آلمان با ما. وزیر آموزش و پرورش ایران در حساب توییتر خود مجدداً به مؤسسات کمک آموزشی و آماده سازی کنکور که به گفته او از راه ایجاد اضطراب و فشار بر دانش آموزان التزام می‌کنند هشدار داده که اجازه نخواهد داد سیاست‌های دلخواهشان را به این وزارتخانه تحمیل کنند. آقای بطایی از مدت‌ها پیش از طرح وزارت آموزش و پرورش در ایجاد تغییر در رویکرد و محتوای تکالیف درسی دانش آموزان خبر داده بود. در همین ارتباط اخیراً بعضی از مدیران مؤسسات کمک آموزشی با تعدادی از مراجع تقلید و روحانیون بلندپایه در قم دیدار کردند و درباره احتمال حذف مشق شب در مدارس در صحبت کردند، موضوعی که با مخالفت یکی از مراجع با حذف مشق شب همراه شد. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسئله سیاسی ایران از بن آلمان با ما. آقای مهدوی آزاد، اول نکته‌ای که به نظر میاد خیلی جلب توجه کرده وارد شدن مراجع تقلید هست تا این حدود، این چقدر واقعا سابقه داره؟ ببینید، چیزی که در مورد مافیای کنکور ما میدونیم این هستش که به گفته رئیس سابق دانشگاه آزاد ایران 8000 میلیارد تومان گردش مالی در یک سالشه. آقای محمد مهدی زاهدی از مجلس میگه که 10000 میلیارد تومان گردش مالی اونهاست. این عدد حالا حداقل 8000 میلیارد تومان، عددی که فقط اون یک هفته انتخاب رشته بوده 50 میلیارد تومان درآمد نصیب این 7 تا مؤسسه بزرگ میکنه. تو همین چند ماه پیش بود حدود 2 میلیارد دلار، یعنی دو برابر صنعت فحشا در انگلستان، سه برابر صنعت فحشا در ایتالیا، یعنی به گفته وزیر کشور برابر حجم کل گردش مالی ترانزیت مواد مخدر در ایران. میخوام بگم راجع به یه مافیایی داریم صحبت میکنیم، یه صنعت عظیمی صحبت میکنیم که خیلی هم ناشناخته است. موقعی که حوزه واردات شکر میتونه مکارم شیرازی رو، آقای آیت الله مکارم شیرازی رو بکشونه وارد میدون بکنه، موقعی که صنعت با همین مقدار همین قیمت مخابرات میتونه مراجع تقلید رو بیاره، آقای مکارم شیرازی حکم حتی در واقع حرام بودن اپراتور سوم رو بده، طبیعتا این همچه ثروت سرشاری هم میتونه اونها رو وارد بکنه. بنابراین از نظر آموزشی اگر بخوام نگاه کنیم بی‌سابقه است، اما از نظر دخالت روحانیون در مافیای اقتصادی، حمایت اونها از مافیای اقتصادی اصلا بی‌سابقه نیست، سابقه دار هم هست. در حوزه اجتماعی مؤسساتی که شما بهشون اشاره کردید، تا چه اندازه میشه گفت که تهدیدی برای خودشون حس میکنن که اومدن دست به دامن مراجع تقلید شده؟ خب میدونید که سال 1186 میشه حدود 11 سال پیش مجلس وقت قانونی گذاشت که قرار شد ظرف 5 سال کنکور رو اساسا بردارن. این قانون اجرا نشد، شد سال 1191 و شد 92، به اون در واقع پایان ضرب الاجل رسیدیم. سال 92 مجلس قانون جدیدی رو گذاشت که قرار شد دوباره این بار 85% ظرفیت مؤسسات آموزش عالی نه بر اساس کنکور بلکه بر اساس سوابق دانش آموز انتخاب بشه. این در واقع قول بیشاخودم، این چیز وحشتناک و فاسدی به نام کنکور رو بالاخره از جامعه ایران بردارن. این قانون قرار هست بالاخره از سال آینده، سال 1198 اجرا بشه. اگر مافیای کنکور نتونه مثل سابق جلوی این مسئله رو بگیره و اگر بتونه این پول وحشتناک، ببینید در یک رقم فقط 750 میلیارد تومان اینها در سال آگهی به صدا و سیما میدن، اینا اعداد دقیق هست،
عدد در واقع عدد رسمی رسانه‌ای هستش. اگر مافیا نتونه در واقع دوباره غلبه بکنه، منطقاً از سال 1998 از سال آینده در کنکور قرار هست 85% ظرفیت بر اساس سوابق بشه و کنکور به تدریج حذف بشه، برگرده به همون شکل معقول واسه دانشگاه‌های برجسته مثل نمی‌دونم شریف، دانشگاه تهران یا رشته مثل پزشکی فقط کنکور بمونه. بنابراین در مقطع فعلی تهدید جدی متوجه اونها هست. و در نهایت چقدر در بقیه جای دنیا چنین سیستمی معمول هست؟ میدونیم که مثلا در بریتانیا به اون صورت کنکور سراسری وجود نداره. ببینید این سیستم آموزشی ما که یک سیستم اساساً فاسدی است از نظر اجتماعی دارم میگم، که 100% برخلاف در واقع سوابق خودش بوده. من اینجا از آقای بطحایی وزیر آموزش پرورش تعریف بکنم، از موقعی که اومد در واقع با اینکه خیلی مقاومت مقابلش بود داره یه انقلابو رقم میزنه. ببین قبل از اینکه ایشون بیاد ساختار آموزش ما که طبق قانون اساسی قرار بود رایگان باشه، یه سری مدارس دولتی بود، بعد مدارس دولتی نمونه مردمی بود، بعد غیر انتفاعی ها بودن، بعد مدارس غیر انتفاعی ویژه مثل مدارس زنجیری پسر حداد عادل بود که فارغ التحصیلاش میتونستن امیدوار باشن وارد حکومت بشن، مدارس تیزهوشان بود. اصلا دقیقاً تکرار ساختار کاستی هند بود، جامعه داشت به جامعه طبقاتی تبدیل میکرد. آقای بطحایی مقابل اینها ایستاد، اومد سعی کرد شادی رو وارد ایران بکنه مقابل این ایستادگی کردن. الان صحبت از حذف مشق شب هست، قبلا این پیکای شادی رو حذف کرده بود. این ساختار آموزشی ما به این شکل که در انتهاش میرسه به کنکور، من در دنیا جای دیگه سراغ ندارم. به همین خاطر هم هست این رو به شما فقط در یک جمله بگم که این آخرین پیمایشی که انجام شد که تکان دهنده بود و حاکمیت جلوش رو میگرفت، نشون میداد که یک سوم جامعه ایران بحران روانی داره، بیماری روانی داره. و موقعی که شما تو هرم سنی میمادید پایین، میرسیدید وارد مثلا هرم سنی 15 تا 20 سال میشدید و انتظار داشتید این بیماری روانی اونجا حداقل کمتر باشه، چون بچه هستن، شما میدیدید که بیماری روانی نه تنها کمتر نیست بلکه همون مقدار هست. برای این سیستم فعلی یک سیستم کاملا طبقاتی فاسد هست که به دانش آموز هیچ چیزی جز در واقع هیچ کدام از مهارت های زندگی رو آموزش نمیده، هیچ چیزی جز زندگی طبقاتی، زندگی شعاری و زندگی ایدئولوژیک رو آموزش نمیده. ممنونم از مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از بن آلمان. در بریتانیا هیچ نشانه ای از حل بحران خروج این کشور از اتحادیه اروپا موسوم به برگزیت به چشم نمی‌خورد. ترزا می نخست وزیر امروز در پارلمان گفت که برگزاری رفراندوم دوم هم نمیتواند این بحران را حل کند. طرفداران برگزیت در همین حال میگویند خروج این کشور بدون توافق در مورد روابط آینده بریتانیا و اتحادیه برای آنها قابل قبول است و مشکل ایجاد نخواهد کرد، چیزی که بخش خصوصی میگوید برای این کشور فاجعه بار خواهد بود. در همین حال دقایق پیش جرمی کوربین رهبر حزب کارگر، بزرگترین حزب مخالف دولت، خواستار رأی عدم اعتماد به نخست وزیر شد. کسرا ناجی گزارش می‌دهد. مخالفان خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا دیروز در لندن. آنها میگویند دوباره باید به مردم مراجعه کرد. یک رفراندوم دوم. درجه حرارت در بحران برگزیت با عمیق‌تر شدن بحران رو به افزایش است. اینها کسانی که معتقدند شرایط طی دو سال گذشته تغییر کرده و مردم باید فرصت داشته باشند که با همه اطلاعاتی که امروز دارند دوباره تصمیم بگیرند. نگذارید به شما بگویند که این خیانت به اراده مردم است، چون بزرگترین خیانت، خیانت به بچه های ما و آینده آنهاست. در میان سخنرانان مایکل هسلتاین از بزرگان حزب محافظه‌کار و وزیر دفاع پیشین کشور در زمان مارگارت تاچر. او میگوید 70% از سالمندان بریتانیا به خروج رأی دادند، که خیانتی است به گفته او به جوانان که خواهان ماندن هستند. او میگوید در صورت خروج بریتانیا باید نسل‌ها هزینه بپردازد، هزینه محروم شدن بریتانیا از ایفا کردن نقشی تاریخی در قلب اروپا، هزینه تسلیم کردن قدرت به اروپا. روز شنبه موافقان خروج هم گرد همایی داشتند. تبلیغ برای کندن از اتحادیه اروپا حتی بدون توافقی در مورد روابط آینده با اروپا. این روزها اما آنها به نظر می‌رسد در موضعی تدافعی هستند. این ناجی فراج از پرچمداران خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا، رهبر سابق حزب راست افراطی یوکیپ.
او میگوید باید آماده ی رفراندوم دوم بود و اگر رفراندوم هم انجام بشود باید برای پیروزی مبارزه کرد. با درصدی حتی بیشتر از قبل پیروز شد. در پارلمان امروز نخست وزیر گفت رفراندوم دوم هم بحران را حل نخواهد کرد. رفراندوم دوم ضربه بزرگی خواهد بود. پیامش به مردم این است که دموکراسی ما دیگر کارگر نیست. همچنین رفراندوم دوم احتمالاً ما را در موقعیت بهتری از رفراندوم قبلی قرار نخواهد داد. رفراندومی که اختلاف‌ها را در کشور عمیق‌تر خواهد کرد. درست هنگامی که باید برای وحدت کشور تلاش کنیم. خانم می گفت توافقی را که او با اروپا به دست آورده و در هفته‌های آینده با مشورت‌های بیشتر با اروپا بهبود خواهد یافت، در هفته دوم ژانویه به بحث خواهد گذاشت و در هفته بعد از آن به رأی. او گفت کار انجام مقدمات برای خروج احتمالی بدون توافق را هم در کابینه شروع کرده است. Thank you, Mr. Speaker. I thank the Prime Minister for an advance copy of. جرمی کوربین رهبر اپوزیسیون و رهبر حزب کارگر به دنبال رأی‌گیری هرچه زودتر است. This, Mr. Speaker, is a constitutional crisis, and the Prime Minister. او امروز گفت نخست وزیر می‌داند که توافق او از سد پارلمان نخواهد گذشت و به همین جهت رأی‌گیری را به عقب می‌اندازد. در لندن سرد و زمستانی اکثریتی از نمایندگان باید بتواند بر سر یک راه حل به توافق برسد. اگرچه در این میان موقعیت دولت تریزا می هر روز متزلزل تر می شود. کسران جی بی بی سی. شهران طبری تحلیلگر مسائل بریتانیا و عضو حزب کارگر از لندن با ماست. خانم طبری، تریزا می امیدواره که در کمتر از یک ماه آینده چه تغییر و تحولی اتفاق بیفته که بتونه این طرح برگزیت رو به رأی بگذاره؟ راستش بخواید که هیچ کس نمیدونه چرا همچی کاری میکنه. فعلا میخواد تا قبل از برای به اصطلاح مدتی که مجلس تعطیل میشه یک بلا تکلیفی وجود نداشته باشه. میخواد موقع این موضوع رو به رأی بگذاره که اگر شکست خورد، که به احتمال خیلی زیاد شکست میخوره، بشه دنبال گرفتش. در این که الان هفته دیگه مجلس تعطیل میشه برای تعطیلات کریسمس به مدت دو هفته و یک اقدام به اصطلاح اینقدر مهم در چنین وقتی که بعد به تعطیلی مجلس میخوره، به نظر من فکر کرده که شاید موقع مناسبی نباشه، به خصوص که خب مردم میرن برای عیدشون و احتمالاً نمیخواد یک وضعیت مشوشی وجود داشته باشه. فقط همینه، برای اینکه کار دیگه ای نمیتونه بکنه. در این مدت نمیتونه توافق بیشتری بر خودش جلب بکنه. البته امیدوار هم میشه، ولی بعید به نظر میاد که از هیچ طرف، چه از طرف اروپا چه از طرف اعضای حزب خودش، بتونه توافق بیشتری جلب بکنه. البته یکی از وزراش خانم امبر راد که خب خیلی آدم معقولی هستش، داره با اعضای حزب کارگر صحبت میکنه، گفته 80 نفر از اعضای حزب کارگر ممکنه باهاش به یک توافقی برسن. و البته خود او صحبت از پلن طرح دوم میکنه، یعنی در واقع این خانم امبر راد یکی از نزدیکترین آدم ها به خانم می هستش، و در واقع وقتی این صحبت از طرح دوم میکنه معلوم میشه که طرح خانم می هیچ شانسی نداره و طرح دوم رو در چنته دارن، ولی به تب تا این رد نشه اون رو رو نمی کنن. این که جرمی کوربین خواستار برگزاری رأی عدم اعتماد به نخست وزیر شده چقدر جدیه؟ آیا واقعا میشه منجر به تغییر در نخست وزیر بشه؟ نه، به هیچ عنوان نمیتونه منجر به تغییر در نخست وزیر بشه. همونطور که میدونید رأی عدم اعتماد به نخست وزیر باید از سوی حزب خودش مطرح بشه. آقای کوربین میتونه در یک به اصطلاح زمانی که دولت بهش اجازه بده این رو مطرح بکنه، ولی بعد طرفدار داشته باشه. خیلی امیدوار بود اون 117 نفر رو به اضافه یه دی از حزب خودش و یه دی از حزب اسکاتلند و حزب ایرلند جمع بکنه که به خانم می رأی عدم اعتماد بدن، ولی اون عدم رأی عدم اعتماد ضمانت اصلا اجرایی نداره، فقط میتونه خانم می رو تضعیف کنه، و قصد اونم بیشتر این است که خانم می رو تضعیف کنه، بلکه دولت بتونه بی‌اعتبار بشه و یک انتخابات برگزار بشه. چون هدف کوربین در تمام این ماجرا این هست که یک انتخابات خونده بشه، یعنی
دولت انقدر ضعیف بشه که انتخابات بشه. ولی این رأی عدم اعتماد رو حتی به دولت محافظه‌کار نداده، به خانم می داده. آخه یکی از همکارا میگفتش که پس آیا فکر میکنه که مثلا آقای جرمی هانت خوبه که بمونه در دولت؟ چرا همچین حرفی زده؟ یعنی یه دیر زیادی از داخل خود حزب ما با این کاری که آقای کوربین کرده مخالفن. البته اونم پس گرفته این رو. خانم طبری خیلی کوتاه امروز دوباره رزومه تاکید کرد که رفراندوم دوم خبری نیست. آیا این تصمیم قطعی او یا فکر میکنین که هنوز احتمال اینکه یک همه پرسی دوم برگزار بشه هست؟ ببین خانم می یک طرحی رو داره که میخواد تمام نیروش رو صرف این بکنه که اون طرح قبول بشه و نمیخواد که به موضوع دیگه هیچ دامن بزنه. برای اینکه به محض اینکه اون بگه بله رفراندوم دیگه باشه، پس شاید رفراندوم دیگه هم خوبه، خب طرح خودش اصلا بی‌معنی میشه. این در تمام این مدت تمام تلاشش این بوده که تمام گزینه‌های دیگر رو نفی بکنه، بگه به درد نمیخوره، برای اینکه طرح خودش ببینه چطور میشه. ولی اگر طرح خودش پیش نره، همونطور که گفتم حتما یک پلن دوم هست، یه طرح دوم هست و اون طرح دوم احتمال اینکه درش همه پرسی مجدد باشه خیلی قویه. فقط یه نکته رو من اشاره کنم، فراموش نکنید 5 نخست وزیری که در حیات هستن، هر 5 تا موافق موندن بریتانیا در اتحادیه اروپا هستن و معتقدن بیرون آمدن بریتانیا از اتحادیه اروپا به ضرر این کشوره. در نتیجه ولی مسئله احزاب مسئله رأی هایی که براشون حوزه های رأی گیری شده، برای همینی که اینطور بازی میکنن با این موضوع. تشکر فراوان. شهران طبری تحلیلگر مسائل سیاسی بریتانیا با فردا سه‌شنبه 27 آذر ساعت 9 شب به وقت تهران مستند بهتان برای حفظ نظام ساخته حسین باستانی برای نخستین بار از تلویزیون بی بی سی فارسی پخش خواهد شد. این مستند همچنین از فردا بر روی یوتیوب بی بی سی فارسی در دسترس خواهد بود. مستند بهتان برای حفظ نظام به بررسی توجیهاتی مذهبی می‌پردازد که در جمهوری اسلامی ایران برای بدنام کردن منتقدان حکومت با استفاده از تهمت مورد استفاده قرار می‌گیرد. بخش کوتاهی از این فیلم رو با هم تماشا می‌کنیم. این تهمتی که از گناهان کبیره است در یه همچین مواردی گاهی وقتا جایز میشه، گاهی وقتا واجب میشه که این آخوند اگر آبرو داشته باشه ساقط بشه در جمعیت. برای حفظ اسلام و برای حفظ نفوس مسلمین واجب است دور گفتن هم واجب است، شب هم را واجب است. اصلا پوار سوی نرفتن. اگر ما یه کاری کردیم که رفته باشی چیه؟ بهت رخت نشدن، بدبخت. امروز یک فاحشی به جاسوسه کسی. به دلیل مصرف مواد روانگردان با حالی نامساعد در یکی از خیابان‌های لندن اقدام به کشف لباس کرده و در همین هنگام هم از سوی 3 نفر از اشرار اون منطقه در مقابل چشمان فرزندش مورد تجاوز قرار گرفته. گفتن که آقای شدمتاری با کمال بیخیالی و آسودگی وجدان گفت اینا مطرح نیست، وقتی کسی پاش رو کج گذاشت زدن هر تهمتی به او رواست. من بدون اینکه هیچ نسبت مستقیمی با آقای خامنه‌ای بدم، ولی وقتی که می‌بینیم جلوی چشم ایشون مردم رو بدنام کردن، تهمت زدن، دروغ گفتن، نمایندگان شما با شما هیچ کاری نمی‌کنید. سکوت رو دلیل بر رضا می‌گیرم. اینها مخالف نظام رو محدور الارض می‌دانند. یعنی دیگه آبروش احترام ندارن. اگر رژیم جمهوری اسلامی رو تایید کردی، تو مسلمونی، معتقدی، متدینی. اگر یک کلمه باب ملشو نبود گفتی یا کافری یا مرتدی یا عامل صهیونیسمی یا عامل سیاه هستی یا عامل انتجرس. حسین باستانی اینجا در استودیو با من. آقای باستانی، روی توجیهات مذهبی متمرکز شدید در این فیلم، چرا؟ حکومت ایران خودش رو یک حکومت مذهبی تعریف میکنه، در نتیجه توجیهات کارهای مختلف از جمله بهتان رو از دل در واقع قرائت های مذهبی میخواد در بیاره و بر همین مبنا هم هستش که کسانی که تهمت میزنن و این تهمت رو پراکنده میکنن در دستگاه حکومتی و با استفاده از امکانات حکومتی، اینطور بهشون نگاه نمیشه که یک کسانی هستن که یک تخلفی رو کردن یا
بالادستیاشون اینجوری نگاه نمیکنن که حالا یک کاری بوده که نباید میشده ولی شده، نه، کاری بوده که باید میشده بر مبنای توجیهات مذهبی مشخصی که اون توجیهات در واقع تا اینجا هم میرن که به چه کسانی در چه مواقعی میشه تهمت زد و حتی جنس تهمت ها هم بعضا واردش میشن، مثلا در چه مواردی حتی میشه تهمت جنسی زد. اینا چیزایی که در فیلم مورد اشاره قرار گرفته. مسئولین بالا رتبه، عالی رتبه نظام همیشه گفتن که مخالف اینجور کارها هستند. آیا این اتفاقهایی که افتاده با اطلاع اونها بوده، مسئولیتش به اونها برمیگرده یا اونطور که گفته میشه بدون اطلاعات اونها؟ ببینید، به هر حال رهبران جمهوری اسلامی ایران حالا در گذشته و حال، اینها مثلا فعالین رسانه‌ای نیستن یا کسانی از این جنس، افرادی هستند با اختیارات حکومتی بسیار گسترده، طبیعتاً بر مبنای نحوه عملکرد سیستمی که توسط اونها اداره میشه، یعنی اونها در رأسش قرار دارن، مورد قضاوت قرار میگیرن، نه صحبتایی که تلویحاً یا حتی بعضاً تصریحاً گفته باشن یا نگفته باشن. و داستان تا اینجا پیش میره که به هر حال تهمتایی که زده میشه در واقع اگر کسانی بعداً بخوان از اونها شکایتی بکنن، پیگیری بکنن، معمولاً دستشون به جایی نمیرسه. و چیزهایی هم که از مثلا رهبران گذشته و حال جمهوری اسلامی ثبت و ضبط شده، حال و هواش در این حد هست که خودی های حکومت همدیگر رو بدنام نکنن، به همدیگه تهمت نزنن، نظام رو بدنام نکنن، بیشتر اینجاها میره. وگرنه کسانی که در دوره‌های مختلف به عنوان نمونه اینها به عنوان دشمن تلقی میشن، بعیده که چیزهای خیلی زیادی بشه از صحبت‌های مقام‌های ارشد جمهوری اسلامی ایران کشید بیرون که دشمن احترام داره یا اینکه نمیشه در مورد او از حدی بیشتر فراتر رفت. به عبارت دیگه انگار داستان این شکلی میشه که مثلا اگر کسانی از یه حدی بیشتر غیر خودی محسوب بشن، به عنوان نمونه مثلا یک شهروند بهایی، اینی که به یک مسئول عالی رتبه جمهوری اسلامی گفته بشه که آیا این حرمت داره یا نداره، حتی ممکنه بهش بر بخوره. یعنی از نظر اون البته که نداره و اون میتونه که در واقع در مورد او جوری رفتار بکنه که در مورد خودی ها نمیشه رفتار کرد. و حتی در سطح حکومت هم به درجات پایینتری مسئله دیده میشه. یعنی کسانی که کمتر خودی محسوب میشن، اینها اون در واقع وضعیتی که نشه بهشون تهمت زد رو از دست میدن. شاید مثلا دو سال پیش داری همچین مواقعی بود که خب یک خانم دستگیر شد و بعد کسان این رو مطرح کردن در فضای رسانه‌ای که او با یک عضو مثلا کابینه ارتباط داشته. کسانی اومدن به این اتهام واکنششون دادن، شورای هماهنگی، رئیس شورای هماهنگی نیروهای حزب الله مطلبی رو با اسم خودش منتشر کرد که حالا که اینطوره با 5 تا عضو کابینه ارتباط داشته، میدونه که در هیچ دادگاهی هم نمیشه از او بازخواست کرد. به عبارت دیگه انگار اینطوریه که نه تنها خودی‌ها معمولا میتونن غیر خودی‌ها رو بهشون تهمت بزنن، که حتی اون کسایی که خودی‌تر هستن هم معمولا میتونن کسایی که کمتر غیر خودی تلقی شدن رو علیهشون تهمت بزنن. بیشتر تاکید شما روی استفاده های حکومت ایران از تهمت علیه مخالفان هست، اما آیا این روش مختص حکومت ایران در درون حاکمیت؟ البته اشاراتی به این میشه که فقط ما نیستیم که این کارها رو میکنیم، ممکنه که در خیلی از دستگاه‌های دیگه، در خیلی از جاهای دیگه هم چنین چیزهای معمول باشه. ببینید، به هر حال این متمرکز روی ایران دیگه، این مستند خاص، ولی در داخل ایران البته درسته که فقط تهمت زدن مختص حکومت یا حکومتی‌ها نیست. گرایش‌های سیاسی مختلف، گرایش‌های فکری مختلف تهمت می‌زنند. خیلی از شهروندان، خیلی از ماها ممکنه که برامون اینطور باشه که انگار فقط آدم‌های خوب رو نمیشه بهشون تهمت زد، ولی اگر کسی آدم بدی باشه خب عیبی نداره که خیلی کارا رو علیش کرد، از جمله تهمت زدن. این درسته، اما مسئولیت حکومت در این ارتباط مسئولیت بسیار ویژه‌ایه. اولا، حالا همونطور که قبلا اشاره شد، مثلا اگر که کسانی که بهشون تهمت زده میشه توسط یک خودی برن دستگاه قضایی شکایت کنن، این شکایت به جایی نمیرسه و نمونه‌های متعددی در ذهن همه ما هستش که کسانی این در اون در زدن و به هیچ جایی هم نرسیدن. خیلی از این تهمت‌ها توسط رسانه‌های رسمی و حکومتی که با بودجه عمومی اداره میشن عنوان میشن یا حتی توسط مسئولین ارشد حکومتی. و فراتر از این، ببینید، شاید رده‌ای از تهمت‌هایی که زده میشه حکومتی‌ها درش در تا جاهای پیشرفته باشن که منتقدان یا مخالفان حکومت اونجا هنوز پیش نرفته باشن. حتی نمونش، یک فعال حقوق زنان علیه حجاب اجباری
حرکتی رو شروع میکنه، کمپینی رو شروع میکنه که به نظر عده‌ای در داخل حکومت این دیگه خیلی جلو رفته، یک خط قرمز مهم مراد کرده. واکنش صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران که یک دستگاه عمومی هست که زیر نظر رهبر جمهوری اسلامی ایران قرار داره اینه که در یک ساعت پربیننده برای میلیون ها نفر بیننده تلویزیون این خبر 100% دروغ رو پخش میکنه که خب آزادی پوشش دیگه. این خانم چون آزادی پوشش رو در واقع طرفدارش هست، تحت تاثیر مواد روانگردان بوده، کامل پوشش خودش رو در خیابان‌های لندن در میاره، توسط 3 نفر مورد تجاوز قرار میگیره، جلوی چشم پسرش هم مورد تجاوز قرار میگیره. ادعایی هست، خبری هم هست که اینطور نیست که یک چیزی رو اغراق کرده باشه، یک چیزی کاملا ساختگیه، ولی این توسط صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران در یک ساعت پربیننده پخش میشه. طبیعتا دست کسی هم که مورد اتهام قرار گرفته به جای بند نیست. در نتیجه فکر میکنم که با وجود تمام اتفاقایی که در فضای رسانه ایران میفته، حتی تندترین منتقدان و مخالفان حکومت ایران هم تا حالا روشون نشده تا اینجاها پیش برن که حکومت رفته و در دستگاه‌های رسمی رفته. ممنونم از حسین باستانی. فردا شب فیلم رو حتما می‌بینید. در کویت دیوانیه جایی برای دور هم جمع شدن مردان و حرف زدن درباره همه چیز. در دوران مبارزات انتخاباتی در کویت، نامزدها با حضور در دیوانیه و دیدار و گفتگو با مردم برای جلب رأی تلاش می‌کنند. در ادامه گزارش‌ها از کویت، خبرنگار ما سهراب ضیا ما رو به دیدن دیوانیه می‌بره. روزان، یکی از صدها دیوانیه و از شاخص‌ترین آنها در کویت است. این دیوانیه بیش از 200 سال خدمت دارد. دیوانیه ها در کویت رویکرد تاریخی و قدیمی دارند. در دیوانیه روزان با عادل الزواوی آشنا شدم که درباره دیوانیه ها مقالات زیاده نوشته. لاحظها لو تكلمنا على الكويت الحديثه من زمن مبارك الصباح. با گذشت زمان و به مرور، مردمان کویت دیوانیه را که ابتدا مکانی برای گردهمایی‌های سیاسی در خانه حاکم وقت مبارک الصباح بود، به شهر آوردند و از آن به عنوان جایگاهی برای نشست‌های اجتماعی، فرهنگی و سیاسی خود استفاده کردند. اکنون هیچ رویداد سیاسی نیست که از دیوانیه آغاز نشود و هیچ اتفاق سیاسی نیست که بیرون از محوطه دیوانیه پایان بپذیرد. در کویت رؤسای قبیله یا بزرگان خانواده ها در کنار ورودی خانهشان اتاق را مثل این برای تجمع اختصاص می دهند. در آن مسائل مختلف زندگی از فرهنگی و اجتماعی گرفته تا اقتصادی و سیاسی مورد بحث و بررسی قرار می گیرد. در اصطلاح محلی کویتی ها این مکان دیوانیه نام دارد که به اعتقاد برخی از کارشناسان پارلمان کوچک و خانوادگی است. افرادی که تصمیم میگیرند با عنوان نماینده مردم به مجلس کویت راه پیدا کنند، برای جلب آرای رای دهندگان به دیوانیه ها میروند. در آنجا مردم با افکار و دیدگاه های نامزدهای انتخاباتی آشنا میشوند. هیچ نامزده بدون بازدید از دیوانیه ها نمیتواند با عنوان نماینده مجلس برگزیده شود. در دیوانیه می توانید با مسئولان در رابطه با مسائل مختلف وارد بحث شوید. حتی با شاعران، ادیبان، سیاستمداران و شهروندان معمولی هم می توانید مباحثه کنید. به این خاطر است که مردم کویت به حضورشان در دیوانیه ها اصرار دارند. دیوانیه یک پارلمان کوچک است و نشان دهنده هویت فرهنگی کویت. برخی از کارشناسان بر نقش روشنگری دیوانیه ها تاکید می کنند. در دیوانیه روزان ما دوره هم جمع می شیم.